اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک چیزی که میخواستم برای وطندارها و اونهایی که در یورپ زندگی مونن یا در استرالیا زندگی مونن و بیشترشی از مردم افغانستان هستن و حاضرم هسته، از قومی از ما هسته، از خونی از ما هسته، از استقانی از ما هسته، ما اینا رو دوست داریم. لیکن اینا یک نعره میزنن و فضای مجازی بسیار بعض اوقات انسان میگرنه شرشورم مونن پرصدا که است این نعره میزنه، نعره هزارستان را. هزارستان بعضی شاید تاریخی هزارستان را هم خبر نباشه، لیکن اینها این ملک را که میخوای آزاد کنن یک توهم در نظر از ما، یک خام خیالی است و میخواین که ملک رو آزاد کنن، لیکن در حد فضای مجازی، در حد سوشال میدیا که است و در این فکر که نه یکو برنامه دارن، نه یکو پروگرامینگ دارن، نه یک قاعده و اصولی که یک سرزمین را آزاد کنه او را دارن. التشی بالعکسشی که اینها تمام آنوبون خورا، تمام سیالداری های خورا دمزو ملک استرالیا یا در ملک یورپ که است برایشی سرمایه گذاری مونن و برایشی فکر مونن، خانه های بسیار لوکس و لگژری و یا خانه های بسیار خوب و گاڑی های ماشین های بسیار خوب دنبال از اونام هسته. خب علی این نحوه طرز زندگی و یک نحوه زی فکر هزارستان این یک تضادی بسیار واضح هسته. ما نمیگم که کس ملک از خود نداشته باشه یا از خود یک سرزمین نداشته باشه، به هر حال یک ملتی یا یک قومی که سرزمین داشته باشه این ضروریه، لیکن خب واقعا تو دنبال ویزا هستی، دنبال مهاجرت هستی، میخوایی که فرار کنی از افغانستان، میخوایی که در ملکای اروپا و یا یورپ و یا استرالیا که در زندگی مونی نحوه زندگی است تو طور طریقه زندگی است تو کدی ازی سلوگان تو یا ازی نعره تو یا ازی فریاد تو ای در تضاد است واقعا. لذا برای ازی که سرزمین خو انسان آزاد کنه باید خوب مطالعه داشته باشه، پروگرامینگی داشته باشه و از خود یک قربانی های میخواه، واقعا قربانی های میخواه. امروز اگر ما در نظر مهمیه که حتی در کویتا بگر، در افغانستان بگر، اگر امریکا بگه یا یوروپی ممالک بگه که تمامی حاضر رمو میخوایی که پناه بدی به عنوان ویزای بشر دوستانه مو میخوایی شمور بدی، باور کنی یک نفر هم اگر بمونه یا اونایی که فریاد میزنه که مو میخوایی که بای نره هزارستان میزنه اونا رو بگه که مو مثلا تو اینی قص پیسه می ملک را توی لکو برد افغانستان، می تحریک رو شروع کو یا می کار شروع کو برد کدی فاسیست حکومت ها یا دولت ها تو بر اونجی یک مبارزه کنو یا یک تحریک پیش ببر، باور کنی یک شیم آماده نیه که ملک یورپ را یا ملک استرالیا را ایله بیده باین به افغانستان و یک تحریک شروع کنه سرزمین خورا کسته آزاد کنه از دست مثلا طالبان یا هر حکومتی که اشرف غنی و غیره بوده در زمان خو. اینا آماده نیستن، اینا نماین، اینها امو ناری ازرگی را میزنن، ناری قومیت میزنن. باور کن یک قطره هم قربانی و فداکاری و ایثار برایشی آماده نیه که اینها اونا را انجام بیده. لذا وطندارهای عزیز به عنوان قوم شما ما در خدمت شما میگم که امونجی حال استرالیا اگر ششتین، یورپ ششتین، حداقل امونجی ام فرهنگ خورا، امونجی زبان خورا، امونجی رسم و رواج خورا، امونجی دین خورا، امونجی مذهب خورا، امو را حفظ کنین برای شما کافی هسته. این آراهای توهم را و خامخیالی را ایرا نزنین، خود خور بازی ندین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.